تعلمون. پس اگر نمیدانید از آگاهان بپرسید. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. با سلام و درود خدمت یکایک بینندگان عزیز، دوستداران و همه حقیقت جویان گرامی. با برنامه دیگر از برنامه‌های پرسش و پاسخ در خدمت شما عزیزان هستیم. برنامه‌ای که به پاسخ سوالات شرعی، فقهی و عقیدتی شما می‌پردازد. امیدوارم که در این برنامه هم پاسخی برای سوالات شما از جناب دکتر داشته باشیم و همچنین امیدوارم که بینندگان عزیز از این برنامه هم بهره کافی رو ببرند. در خدمت جناب استاد هستیم با برنامه پرسش و پاسخ. کارشناس محترم برنامه جناب استاد دکتر احسان الله مبارز. سلام علیکم جناب استاد، وقت شما بخیر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خدمت شما و تمام بینندگان عزیز در مقدمه برنامه سلام عرض میکنم و از الله تبارک و تعالی دعاگو هستیم که قسمی که به ما لطف نموده و علمی دین و شریعت الهی به ما آموزند و ما را در خدمت دوستان و عزیزان قرار داد. همچنین تا به پایان برنامه و نهایتا تا به پایان عمر ما را مورد لطف و عنایت خویش قرار دهد. آمین. و در مدد خود را بر ما نازل کند. جناب دکتر، سوالاتی که از طریق ایمیل یا پیامک به شبکه ارسال شده، لازم میدم ابتدا این سوالات رو بپرسم از خدمت جناب شما و همچنین بعد از این اگر وقتی شد، چون که واقعا سوالات زیادی ارسال شده، شاید هم سوالات از هفته های گذشته هم باشه، دقیقا نمیدونم، بعد از اون به صدای گرم بینندگان را هم خواهیم داشت تا سوالات آنلاین بینندگان را بشنویم. بیننده‌ای با شماره 937 سه شماره آخر 816 پرسیدن که آیا بعد از شهادتین و بعد از به سنت گرویدن، ظاهرا مذهب تشیع شیعه مذهب بودن قبلا، پرسیدن که اگر وقتی که انسان به سنت مذهب حقی اهل سنت روی بیاورد، خداوند متعال او رو مورد بخشش و آمرزش قرار میدهد؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداهم إلى يوم الدين وبعد. الله تبارک و تعالی وقتی که انبیاء علیهم السلام و دعوتگران و مصلحین جامعه بشری را فرستاد برای دعوت بشریت، بشریت در مجموع بجز افرادی بسیار محدود، یک و دوی اگر می بود و احیانا هیچ هم نبود، غرق در کفریات و شرکیات بودند. دعوت انبیاء علیهم السلام برای رهایی کفریات و شرکیات و روی آوردن به توحید و حق، به توحید و سنت و حق و حقانیت، پیروی از حق و حقانیت بود. و محوری ترین نکته که اینجا هست، باید گناهایی که در مرحله قبل از هدایت یاب شدن بوده باشه آمرزیده شود تا اینکه شخص با امیدواری های خوب خود وارد میدان پیروی از حق شود. لذا پیامبر اکرم در آیات های متعدد قرآن کریم میگه که یتوبوا یکفر عنهم سیئاتهم، اگر این مشرکین و کفار توبه کنند ما گناهان و بدیهایی که داشتن او را میامرزیم. همچنین که بعد از اسلام آوردن هم، بعد از اینکه انسان وارد اسلام میشه و در دایره توحید زندگی خدا به سر میبره، باز هم به اساس ضعف و کمزوری های بشری مرتکب اشتباهات و گناه های کبیره میشود یا صغیره، باز هم توبه بزرگترین راه بخشایشی اونها هست که فرد با عزم راسخ و پشیمانی شدید از کرده بد خود، عزم راسخ اصلاحی آینده و روی قدم گذاشتن به میدان اصلاحات و میدان نیکی از به درگاه الله تبارک و تعالی توبه میکنه، رجوع میکنه
و گذشته خودت تصمیم قاطع با پیمان قاطع به الله تبارک و تعالی میبندد که من دیگر به گذشته بد خود بر نمیگردم. الله تبارک و تعالی در تمام این حالات تا به وقتی که انسان به غرغره مرگ میرسه، وقتی جان کندنش میبوده باشد، و یا در مجموع تا به وقتی که دروازه توبه باز است، بسته می شود، که او زمان است که آفتاب از مغرب از غروبگاه خود بر میگرده دوباره نه از جای اصلی خود. پس اون زمان دیگر دروازه توبه بسته می شود. دو مرحله داره، یک مرحله عمومی و یک مرحله خصوصی فردی که برای هر فرد وقتی که به غرغره جان کندن میرسه او وقت بسته است. دیگر ما قبل او راه توبه باز است و توبه بهترین و عمده ترین راه است برای آمرزش گناهان. یعنی نظر شما این است که برای هر شخص چه مسلمان چه غیر مسلمان خواسته باشه به راه توحید بیاد، به راه یکتاپرستی بیاد، تا زمانی که راه توبه براش بازه. اونم که شما فرمودین که دو راهه، یک راه فردی که موت هر شخص قبل از موت باید توبه کنه، یا به حساب بگیم که تو بسته شدن راه عمومی که طلوع خورشید از مغرب هست. و همچنین فکر کنم حدیث هم باشه که الاسلام یهدم ما کان قبله، حال دیگه حدیث است یا بله حدیث است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله الاسلام یهدم ما کان قبله، اسلام آنچه که قبل از او بوده همه او را نیست و نابود می‌سازد. و توبه تجب ما کان قبلها، و توبه هم آنچه را که قبل از او انجام شده هم رو نابود می‌کنه، قطع می‌سازه و میبره. جزاکم الله خیر، خیلی ممنون. و همچنین بیننده‌ای در رابطه با همبستری پرسن که اگر خانمی حامله است شوهر میتونه با اون نزدیکی کنه یا نه؟ اگر نزدیکی کرد گناهکار یا خیر؟ در صورتی که بر اساس گزارش ها و توصیه های طبی دکتر مخصوصی اونها که هست درست ممانعت نبوده باشد که با نزدیکی باعث آسیب به زن یا به مرد یا به طفل و جنین او می شده باشد، در غیر از او هیچ اشکال و ممانعت شرعی وجود ندارد. بله زمانی که از طرف دکتر شخصی زن توصیه شده باشه و این بررسی شده باشه، به این نتیجه رسیده باشه که نزدیکی ضرر دارد چی به مادر و چی به طفل، در اون صورت باید اجتناب کنید. و اگرچه از نظر شرعی هیچ گناهی شامل این نمیشه، فقط این به خاطر این است که ضرر و نقصان به مادر یا جنین نرسه. نه، در صورتی که نقصان متحقق بوده باشد اینجا قانون قاعده کلی اسلام است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرمایند که لا ضرر ولا ضرار، یعنی آسیب پذیری و آسیب رساندن به دیگر در اسلام روا نیست. نه به دیگر آسیب برسان، نه خود به خود آسیب بپذیر. درست. و همچنین بیننده در رابطه باز هم با مشابهت با سوال اولی پرسیدن که حدود 2 هفته است که سنی شدم، قبلا هم شیعه بودم، یه مشکلی دارم، راستش خانواده‌ام بهم فشار میارن و خیلی شیعه متعصبن و سوادی کمی دارم و قبول نمیکنم واقعیتو. وقتی دست بسته نماز میخونم تو اتاقم میان داخل، منم از ترس دستامو باز میکنم. آیا نمازم درسته یا خیر؟ لطفا راهنمایی کنید. الله تبارک و تعالی موفقتان داشته باشد و بر راه حق با ثبات و پایدار شما را نگه دارد و دیگر خانواده‌ای که تا به حال به حق نرسیدن و نسبت ناآگاهی ها و نادانی های جهل و غلط فهمی هایی که از طرف افراد و دسته های تزریق شدن گرفتار جهل و جهالت هستند، الله تبارک و تعالی اونها را هم به حق و حقیقت و به توحید از منجلاب شرک و گمراهی بکشانه و به توحید و به راه حق برسانه. دوم موضوعی که راجع به نماز گفتن اشکال ندارد، الله تبارک و تعالی این نقصی که هست چون دست بستن در نمازی که از سنت های تمام انبیاء علیهم السلام هست، اما در صورتی که نسبت خلل
و مشکلی که شما مواجه هستید گهگاه برایتان مشکل می شده باشد اشکالی ندارد و در نماز خلل انشاءالله وارد نمیشه. جزاکم الله خیر. و همچنین دوستی به نام حی خالقی پرسیدن که اگر کسی قرآن را اول تو مسجد شروع کرده باشه، این تلاوت قرآن را ابتدا تو مسجد شروع کرده و ادامه اون تلاوت رو در خونه میخونه، این نوشتین که فرق داره یا نه؟ مسجد بهتره یا خونه، یا فرقی نداره که در مسجد تلاوت کنه یا در خونه؟ لطفاً در این مورد توضیح بدین، ظاهراً برایشون ایجاد. یعنی اینجا اشکالی در این موضوع وجود نداره. این سوال دارای دو جزئیه هست. جزئیه که آغاز تلاوت در مسجد شده و پس تکمیل او در خانه. درست. یعنی در اینجا باید یک انداز به حساب به معنا و مفهوم آیات توجه شود که قطع و برید به شکلی نیاد که وقتی که اینجا آغاز میکنه از آیت در معنا خلل وارد میشده باشد، در این صورت از این اجتناب بکنه. باید متوجه این مسئله بوده خلل وارد نشود. ظاهرا ایشون اینجوری پرسیدن جناب استاد که مثلا حالا ما بگیریم به صورت مثال 10 جز یا 5 جز یا تا اول مثلا سوره کهف تا فلان جا ایشون تو مسجد تلاوت کردن، حالا از ابتدای آیه یا از ابتدای سوره یا از ابتدای جز میخوان ادامهشو در خونه بخونن. و دوم موضوع خواندن قرآن کریم در خانه برای اهل خانواده یکی از جمله مأموریت هایی است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او توصیه کردند. یکی نماز ادای نمازهای نفل در خانه و یکی تلاوت قرآن کریم در خانه. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که در خانه هایتان نماز بخوانید و خانه هایتان را قبرستان نسازید. همچنین میفرمایند که اقرأوا البقره فی بیوتکم، در خانه هایتان قرآن کریم سوره بقره را بخوانید و خانه هایتان را قبرستان نسازید. در این حدیث دو حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دو نکته مهم هم لحاظ عقیدتی و منهجی اشاره میکنند که قبرستان جای نماز خواندن و جای قرآن تلاوت کردن نیست و خانه وقتی که در اون نماز خوانده نشد و تلاوت نشد درست خود به خود قبرستان میشه، خود به خود قبرستان میشود و به مثابه قبرستان میشه. لذا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله ما را مأمور ساختن که در خانه های خود قرآن کریم بخوانیم و این یکی از مأموریت ماست. در مسجد عموما خوانده میشه و اقل شی در نمازها درست و افراد میخوانند، اما در خانه باید خواند. درست. بیننده پرسیدن که خانم پرسیدن که بدون رضایت شوهرشون طلاق گرفتن و شوهرشون هم ظاهرا جادو شده بود و قبول کرده زن این طلاقو. الان 10 سال گذشته بازم شوهرشون میگه من طلاقش ندادم، یعنی خانمشون طلاق نداده. ایشون پرسیدن که الان شوهر دارم یا نه؟ منظورش این بوده که شوهر قبلی، یعنی در فعلا شوهرشون گفته میشه مرد قبلی یا نه؟ ظاهرا سوالشون اینجوری باید باشه. ظاهرا خواهر ما فعلا علاقمند برگشت به شوهر خود هستند. درست. خب در موضوعی که راضی بودن یا ناراض بودن، اینجا در موضوع طلاق اصل و معیاری رضایت شوهر است. درست. یعنی ما برای جدایی در شریعت مقدس اسلامی برای جدایی میان زن و شوهر رضایت زن ملاک نیست. اینجا دو قانون داریم، دو طریقه یا دو راه. یکی راهی که زن در صورتی که راضی نبوده باشد میخواهد فاصله بگیرد. اینجا برای او در شریعت اسلام قانون خلع تعیین شده از طریق با پیمودن مخصوص خودش، بله، کانال های مخصوصی خلع و راه های او میتونه که از شوهر جدا بشه، شوهرش جدا بشه و محکمه در این مسئله بالای او باید که بقبولن. درست. و موضوع دوم هست که مرد راضی نیست زندگی خود ادامه بده. اینجا راه جدایی او طلاق است. درست. و فرق میان این دو در اجراعات اساسیش این هست که در صورتی که مرد راضی نیست، فیصله جدایی را مرد میکند. درست.
اینجا نمیتونه از آن چی برای همسر خود به عنوان مهریه و غیره داده چیزی گرفتن نمیتونه. برایش درست نیست. قسمی که در آیت صریح سوره نساء آمده که وکیف تأخذونه وقد افضى بعضكم الى بعض واخذتم من میثاقا غلیظا میثاقا غلیظا. پس الله تبارک و تعالی میگه که وقتی که طلاق در میان شما صورت میگیره، شما از همسر خود فیصله جدایی را میکنید. در اونجا اگر یک قنطار، یک خزانه برای او به عنوان مهر داده باشد یا که غیر مهر، شما چیزی را از او گرفته نمیتونید. حتی غیر از مهر باشه، یا هدیه داده یا مهر باشه. مهر داده. هدیه را که واپس گرفته نمیتونه و مهر هم حق زن است، دیگر حق بازگرداندن او نداره. آنچه که در بدل مهر میگرفت از زن او را گرفت. درست. مگر اینکه با زن هم بستری صورت نگرفته باشد، اونجا مهر در میان اونها تقسیم میشه. دو نصف، نیم از همسر از زن، نیم از مرد، مگر اینکه یکیش به دیگری ببخشه. اگر زن از همش میبخشه میگه که از او، یا که درست مرد میبخشه که تمامش از تو باشه. اینجا گذشتی شخصی هر دو کنه، ورنه نیم سهمی است، نیم سهم مرد. چون تضرری که از گذشتی او برای زن، ضرر و آسیب پذیری اجتماعی که از گذشتی او برای زن صورت میگیرد، در بدل او نیمی مهر برای او در نظر گرفته شده. خب به هر حال اینجا میگه به هیچ وجه شما گرفته نمیتونه. در مقابل وقتی که زن میخواه که جدا شود، نمیخواه که در زندگی راضی نیست به همزیستی با شوهر، در این صورت با اجراءات خلع یعنی جدا کردن خود از مرد که اساسی ترین کاری که در او صورت میگیرد برگرداندن حقی مهری است که مرد برای زن پرداخته. درست. یعنی زن اون حق مهری که شوهر بهش داده اونو برمیگرده به شوهر، برمیگردونه به این صورت برمیگردونه و این آزاد میشه. اما چیزهایی که به عنوان هدیه داده شده او حکمی هدیه را به خود میگیره، اون پس کردن نمیشه. نه، او خود حکمی هدیه را میگیره مگر آنچه مربوط به مهر و اجراءات مهر بوده باشد او درست اونها را برگردونه و اصلا دیگه. پس در هر دو حالت درست، یعنی در صورت خلع رضایت، عدم رضایت از زن است و زن پیشنهاد میکنه. در صورت طلاق عدم رضایت از شوهر است و شوهر پیشنهاد میکنه، اگرچه موافقه زن هم نبود. عیناً در اوج موافقه شوهر هم که نبود، باید از طریق محکمه. یعنی در طلاق در طلاق رضایت زن لازم نیست و در خلع هم رضایت شوهر. باید محکمه بالای او درست اجرا میکنه. اینجا هست موضوع اصل رضایت و عدم رضایت در طلاق. و اما ادامه که در بحث جادو پرسیده بود. اما اینجا یعنی شوهر اگر یعنی تحت فشار شدیده، نه فشار اندکی درخواست شده باشه، درست، این رضایت است. احیانا فشاری که یعنی اجبار می شود که در صورت عدم پذیرفتن او ضررهای متعدد به او میرسانند. اینجا که یعنی صورت اجبار میگیره، در این صورت طلاق در مابینشون واقع نمی شود، چون لا طلاق من اکراه، یعنی طلاق به جبر واقع نمی شود. یا که در بعض روایت به لفظی من اغلاق میاد، یعنی به مجبور سازی راه بند کردن بالای شوهر، درست، بالای او طلاق نه با یک تهدید کوچولو شامل نمیشه، بلکه باید واقعا تهدید حقیقی، تهدید جدی که درست با جبر و با زور از پیش او طلاق گرفته میشه. اینجا طلاق مدار اعتبار نیست، چون کسی که یعنی اجراءات او مورد اعتبار هست راضی نبوده، بلکه جبران بالای صورت گرفته. قسمی که یک نفر در تحت فشار بسیار شدید کلمه کفر میگوید، خطر مرگش است، یا کلمه کفر استعمال میکنه یا که میکشیم تو را. درست. انسان اگر کلمه کفر از او صادر میشد، اینجا اون مجرم گفته نمیشه، معذور حساب میشه. کاری بسیار عالی نیست ولی معذور
درست به شمار می شود، به شمار می آید. لذا عینی مسئله در اونجاست. اما بحث جادو که ایشون گفته بودن که ظاهرا جادو شده شوهرشون، این بحث جادو هم در این اجبار اضطرار شامل میشه یا نه؟ نه، موضوع جادو در اینجا در چیز شامل نمیشه اینجا، اما حالات جادو بررسیش به بررسی اصل قضیه در خودی منطقه و خودی جایی که او صورت گرفته میشود که دانست که چی شده و چی نشده. یعنی بعضی تفصیلات در اینجا لازم هست که کسی که از راه دور بوده باشد نمیتونه فیصله و قضاوت کنه دقیق در اونجا رأی داشته باشه، چون چیزهایی هست که باید دقیق بودن و عالمی از علمای منطقه میتونه که این مسئله رو فیصله کنه، دقیقاً مسئله رو فیصله کنه. اما یکی در صورتی که اونجا جبر بوده باشد یا اینکه یعنی تحت فشار جادویی بوده باشد که هیچ نوع از خود نمیفهمیده باشد، اختیاری نداشته، دقیقاً اختیاری نداشته، یعنی جادوی سرسری نه، جادویی که دیگر دقیقاً اجراءات میکرده و چیزی نمیدونسته که چی شده و چی نشده. در اون صورت هم طلاق صورت نمیگیره، حکم مغمى علیه را به خود میگیره و طلاق صورت نمیگیره. الان در صورتی که در میان اونها طلاق صورت گرفته باشد و طلاقی یعنی نهایی نبوده باشد، یعنی طلاق باین نباشه، باین جدی نبوده باشد، میتونن بعد از 10 سال هم بار دیگر با هم زندگی کنن. یعنی از طلاق رجعی وقتی که از یکدیگر جدا میشوند، درست، از طلاق رجعی بعد از تا به وقتی که در عده هستن هر دو، درست، تا به زمانی که در عده هستن تا به او زمان شوهر میتونه که بدون عقد جدیده و بدون مهر جدیده همسر خود پس برگردانه و رجوع کنه. درست. اما بعد از سپری شدن عده باید باز اونجا اگر موافقه همسر بود باز هم حق اولویت در میان کسایی که پیش شدن برای شوهر سابق اولی است و تا به هر لحظه ای که بوده باشد و فعلا هم اگر یعنی در میانشون طلاق با این صورت نگرفته باشد. جناب استاد شما اشاره کردین به طلاق باین و طلاق رجعی، حالا احتمال هست که به تعبیر شما شاید طلاق رجعی بوده، اگر میشه در رابطه با طلاق باین و طلاق رجعی خلاصه هم ذکر کنین که اگر طلاق رجعی بوده مشکلش حل بشه ان شاء الله. یعنی طلاق قسمی که در الله تبارک تعالی میفرماید طلاق مرتان فامساکم بمعروف او تسریح باحسان. حق طلاق که دارای رجوع دارای برگشت دو طلاق هست. یعنی طلاق اول شده رجعی است، عده او سپری شده درست و کساشون این رجعی هست. درست. طلاق بار دوم طلاق شده و عده او سپری شده در این دو بار باز هم رجعی هست. وقتی که سوم بار طلاق صورت میگیره اینجا این شخص که عجول و غیر محتم به موضوع همزیستی مسالمت آمیزشان هست اینجا مجازات میشه و به طلاق باین بستن راه بالای او که طلاق او حساب میشه و طلاق باین. یعنی اینجا از هم جدا میشوند، درست، اینجا از هم جدا میشوند که دیگر نمیتونن دوباره برگردن سر زندگی مگر اینکه زن با کسی با مردی دیگر ازدواج میکنه باز در میان اونها طلاق صورت میگیره یا بمیره یا میمیره و دوباره اینها اگر دوست داشتن میتونن با هم ازدواج کنن با عقد جدید و نکاح جدید و مهر جدید دوباره اینها ازدواج میکنن باز هم راهشان. پس که دوباره اینجا ازدواج کردن پس حق 3 طلاق در میان اینها مجددا هست. درست. دیگر یک صورت دیگری از طلاق باین هست که غیر از این هست، طلاقی که قبل از همبستری وقوع هم بستری قبل از اینکه همبستری در میان اونها صورت میگیره با یک طلاق هم باین میشه، اونها از هم جدا درست میشه. بعد اینکه عقد شده بود ولی همبستری صورت نگرفته، بله عقد هست همبستری نشده و در اینجا طلاق صورت میگیره. طلاق صورت اینجا طلاق با این هست
و دقیقاً و همون صورت بینونه صغرا گفته می شود که دوباره اینها نمیتونن به هم دیگه برگردن و رجوع کنن و با هم زندگی کنن مگر با اون شرایطی که شما ذکر کردین. بله. واقعا امیدوارم که با این مسئله که جناب استاد توضیح دادن و مشکل برای این خانواده پیش اومده بود مشکلشون حل بشه و همچنین توصیه به همه متأهلین واقعا قدر زندگی مشترک رو بدونید، به خاطر یک کوچکترین مسئله این زندگی گرم رو به جهنم تبدیل نکنید و سرد زمستانی نکنید. و همچنین بیننده دیگر در رابطه با تعامل و برخورد با حیوانات پرسیدن و این سوالشون اینجوری است که پرسیدن که اگر شخصی به یک حیوان اهلی مثل سگ نان بده گناه داره یا نه؟ فکر کنم علت ایجاد این سوالش در ذهنشون این بوده که احترام نان باشه که اگر کسی این نان رو به سگ بده، چون که تعامل نیک با هر حیوان از اسلام واقعا از طرف اسلام ستوده شده. نظر شما در این رابطه چی است که کسی به سگ نان بده طبق سوال ایشون گناه داری یا خیر؟ حدیث در صحیح بخاری و دیگر کتاب‌های حدیثی هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که فی کل کبد حر اجر، در هر جگری تر اجر است، یعنی در تر ساختن و سیراب ساختن هر زیرو و هر زیرو درست در او برای انسان ثواب هست. سیراب ساختن و درست هم شامل این میشه سیر ساختن هر دویش درست شامل هر دو میشه، هر دویش چیز میشه. پس آب هم نعمتی بزرگتر از بالاتر از نعمت نان هست. دقیقاً. واسه وقتی که در آب ثواب داره، آب دادن برای حیوان و برای سگ و دیگر حیوانات در مجموع حیوانات ثواب دارد، خوراک دادن اونها هم ثواب دارد و حتی در بعض احادیث آمده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که زن گناهگاری بود در اثر ترحم بر سگ که او بسیار در حالتی بسیار بدی بود از اثر تشنگی، با او آب داد، الله تبارک و تعالی گناه او را بخشید در بدل رحمی که با او کرده بود، با حیوان کرده بود. پس ترحم بر حیوانات و اهتمام به آب دادن و نان دادن از اونها نه تنها گناه ندارد بلکه ثواب دارد و انسان از او. همچنین بیننده پرسیدن که اگر کسی مرتکب عمل قبیح زنا بشه و اون زن هم باردار بشه، توبه مرد چگونه است؟ با چجوری به چه روشی است برای توبه این مردی که با کسی مرتکب زنا کرده مرتکب زنا شده و اون زن هم باردار شده؟ خب موضوع باردار شدن و نشدن موضوع جداگانه است که به اصل جریمه ربطی ندارد. امکان دارد از یک همخوابی صورت بگیرد بارداری و باردار شدن و امکان دارد که از بسیاری از همخوابی ها صورت نگیرد. درست. اصل موضوع اینجا که جرم هست، جرمی زنا. الله تبارک و تعالی توفیق بده کسایی که به جرم و به عمل گرفتار هستن اونها را توفیق توبه و برای درست راهنمون شدن برای درست با اونها بده. آمین. موضوع توبه از او صورت میگیرد با قسمی که در آیت سوره نساء آمده، با پشیمانی شدید از گناه خود. درست. دوم تصمیم جدی گذاشتن گناه. درست. یعنی سوم اصلاح عمل و کردار خود برای آینده و تصمیم ای که در آینده به این گناه رو نخواهد آورد و در ضمن وقتی که پشیمان بوده باشد همیشه از الله تبارک و تعالی بخشش و اظهار ندامت می‌کند، از الله تبارک و تعالی آمرزش می‌خواهد. همین راهی قبولیت توبه او هست. اما اینکه اجراعات دیگری و خبردهی های دیگری در مابین بوده باشد اشتباه است. هر آنچه که در راجع به عرض و با آبروی انسان ها تعلق دارد در اونجا پوشیده نگه داشتن او
لازمی هست تحت هر ذریعه‌ای که بوده باشد. یعنی نه به این و به اساس توبه که بعضیا فکر میکنن که در حق شخص ستم صورت گرفته، جنایت شده، پس از او رفته معذرت بخواد. بله میتونه که او شخصی که مباشرتا شریک جرمی او هست با او نصیحت کنه، با او پیام توبه خود هم برسانه و او را هم به توبه دعوت کنه. اما ای که به اقارب و کسی از نزدیکای او موضوع را برسانه تا که اونها بخشش کنن، این اشتباه است در این قضیه و باید به هر شکل کسی را درست پنهان نگه داره. هر دو جانب و نزد الله تبارک و تعالی رجوع توبه کنن و از او آمرزش بخوان. خداوند متعال اونطور که جناب استاد اشاره کردن در سوره النساء میفرماد که والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. اصرار بر گناه نداشته باشن، هر گناهی هست. امیدوارم که همه کسانی که مرتکب گناه، چه گناهان صغیری میشن چه گناهان کبیری میشن، همه ما انسان ها که واقعا این روزها دیگه گناه همینجا رو فرا گرفته، دست توبه به سوی خدا دراز کنیم و از تمام گناهان کوچک و بزرگمان به سوی او برگردیم و اصرار بر گناه نداشته باشیم. با همه شما بینندگان عزیز یک میان برنامه ببینیم، بعد در خدمت شما با بقیه سوالات و همچنین صدای گرم شما خواهیم بود. تفوح روائح الريحان لا با سلام مجدد خدمت همه بینندگان عزیز و گرامی و دوست داشتنی. خب جناب استاد، در رابطه با سوالهایی که باز هم سوالهای ارسالی واقعا زیاده، سوالی بیننده پرسیدن در رابطه با نامگذاری فرزند. اگرچه نامگذاری فرزند تقریبا در تمام برنامه‌ها مطرح شده، خصوصا برنامه‌های فتوا شاید در هر برنامه مطرح شده باشه، پرسیدن که اسم پسرم رحمان است، میخواستم بدانم که اگر اسمش را رحمان صدا کنم گناه است یا خیر؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. رحمان نام گذاشتن فرد از افراد بشر یا مخلوقات یکی از گناه های بزرگ هست، چون یکی نام الله و یکی نام رحمان از نامه های مخصوص الله تبارک و تعالی هست که به هیچ کسی دیگری اطلاق نمی شود. حتی مشرکین مکه هم و مشرکین جاهلیت هم این را به کسی دیگری اطلاق نکردن و در آیت های متعدد قرآن کریم آمده که اونها از رحمان برای میگوید که اگر از رحمان برایشان بگوی قالوا و من رحمان، رحمان کی است؟ پس در جاهای متعدد قرآن کریم همه جا در پهلوی نام الله تبارک و تعالی لفظ الله، لفظ الرحمن هم جزئی از نامهای خاصی الله تبارک و تعالی است که به هیچ کسی دیگر اطلاق نشده و نامگذاری او بالای فرد دیگری درست نیست. بله بعضی نامهای دیگری هست که با معناهای مقارب او جایز است که به افراد از مخلوقات اطلاق شده. قسمی که در قرآن کریم راجع به رؤوف و رحیم به پیامبر رؤوف و رحیم راجع به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم استعمال شده، اما آن صفتی که برای الله تبارک و تعالی هست کمال ذاتی و صفتی کمال ذاتی الله تبارک و تعالی هست و این که در فردی از افراد بشر هست یکی از اوصاف و کمالات هست که از جانب الله تبارک و تعالی به او قسم داده شده و قسمی که دیگر خصایص و صفاتی بشر دارای نقص هست، این هم درست از نقص برخوردار هست و یعنی تفاوتشان در است که ای با لایق شأنی از او و او که برای الله تبارک و تعالی است لایق شأن الله تبارک و تعالی. اما نام رحمان برای کسی دیگر اطلاقش درست نیست و باید کسی که پسر خدا به این نامگذاری کرده او را نامش تبدیل بکنه یا عبدالرحمن بگذاره یا نامی دیگری و عبدالرحمن بهترین نام هست، ورنه داخل می شود در اون چیزی که الله تبارک و تعالی فرمودن که
ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون فی اسمائه. الله تبارک و تعالی دارای نام های نیکی است، پس از الله تبارک و تعالی با نام های نیک او بپرسید و آنهایی را که الحاد و کجروی در نام های الله تبارک و تعالی میکنن اونها را بیگذارید. پس این جزئی از الحاد در نام های الله تبارک و تعالی است و به همین حکم داره یکی شخص به نام از نام های الله تبارک و تعالی با پیشوند عبد نامگذاری شده. در عبدالله، عبدالرحمن، عبدالرحیم، عبدالرزاق، عبدالرؤوف و شخص آمده تنها نامی که مطلوب از او در نام او الله تبارک و تعالی هست، بنده رؤوف، بنده ذاتی رحیم، بنده رزاق، بنده خالق، اینها تنها او را یاد میکنه به نام تنها چیزی که نام الله تبارک و تعالی را یاد میکنه و نام اصلی او را که عبد باشه، عبد هست، او را میگذاره. این هم چیزی از الحاد در نام های الله تبارک و تعالی است و از چندین جهت هم نام بریدن و نام غلط دادن برای شخص و هم نوع اهانت به نام الله تبارک و تعالی و استعمال دادن نام الله تبارک و تعالی برای مخلوقات از چندین جهت گناه دارد و باید که افراد مسلمان بندگان الله تبارک و تعالی متوجه ای بوده باشند و از این پرهیز کنند. ممنون. همچنین بیننده در رابطه با پرسیدن که میخواستم بدونم دعای اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء چه فضیلتی دارد و معنی آن چیست؟ یعنی ظاهرا آیه که در قرآن اومده ایشون پرسیدن که این دعا چه فضیلتی داره و معنیش چی میشه؟ الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من تبع هداه الی یوم الدین. در اصل پرسنده عزیزی ما از چیزی که پرسیدن این دعا نیست، بلکه این راهنمایی هست برای توحید در دعا، راهنمایی توحید در دعا و این حجت هست، حجت الله تبارک و تعالی که او را بر زبانی تعداد از افراد منسوب به امت محمدی که خدا به او منسوب میدانند و غرق در شرکیات هستند، یعنی برادران اهل تشیع این آیت را زیاد میخوانند در هنگام دعاش. به عنوان حجت الله تبارک و تعالی را در این آیت توحید را بر زبان اونها جاری ساخته که الله تبارک و تعالی در این میگه اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. آیا کیست که مضطر رو اجابت کند دعای مضطر رو حاجتمند را وقتی که از او دعا میکنه و یکشف السوء و حالت بدی او را دور میسازد؟ کیست جز الله تبارک و تعالی؟ در ادامه او الله تبارک و تعالی را بیان میکند که کسی دیگری نیست. پس این آیت الله تبارک و تعالی برای بیان کمال توحید، دقیقاً آیات همینجا که شما اشاره کردین دقیقاً آیات زیادی است که در آخر آیات یعنی قبل از اتمام آیه میفهمد که ای اله مع الله، آیا معبودی دیگری هست که اینجا قلیلا ما تذکرونه که بفرمایید. یعنی اینجا الله تعالی بعد از استدلال و ذکر ادله متعدد آفاقی و کونی برای وحدانیت الله تبارک و تعالی میگوید اما یجیب قبل میگوید اله مع الله، آیا که زمین الله تبارک و تعالی آفریده و الله تبارک و تعالی نگهدار نظام زمین، نظام دریاها، بحرها و اقیانوسها و کوهها و تمامی کائنات هست. اله مع الله، پس آیا معبودی دیگری همراه الله تبارک و تعالی امکان دارد؟ وجود دارد؟ بل اکثرهم لا یعلمون، بلکه اکثر اینها نمیدانند. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء، آیا کسی هست که پذیرایی کند از مضطر، از انسان درمانده اذا دعاه، وقتی که از او دعا میکنه، و یکشف السوء و حالت بدی او را دور میسازد، و یجعلکم خلفاء الارض و شما را در زمین جای نشین میسازد. اله مع الله،
پس یعنی کسی دیگری جز الله تبارک و تعالی هست که شما را پیدا کنه، در این زمین برای شما زندگی و امکانات زندگی فراهم کنه؟ دین اله مع الله، آیا پس معبود دیگری همراه الله تبارک و تعالی هست؟ یعنی کسی دیگری مستحق هست که با الله تبارک و تعالی عبادت شود؟ قلیلا ما تذکرون، بسیار کم پند پذیر می شود. تا به که ادله دیگری ذکر میکنه در تتمه ای و میگه اله مع الله، بار دیگر تکرار میکنه با الله تبارک و تعالی معبود دیگری هست. تعالی الله عما یشرکون، بلند است الله تبارک و تعالی از آنچه اینها شرک میکنند. این شرک هایی که اینها میکنند، شریک سازی هایی که اینها دارن، الله تبارک و تعالی از این مقام الله تبارک و تعالی بالاتر است. اینجا نکته بسیار مهمی که در این آیت ذکر شده است که او کسایی که از شرک اونها الله تبارک و تعالی در این آیت اعلان براءت کرده، اونها شرکی در دعا میکردن. درست. یعنی از غیر الله تبارک و تعالی حاجت میخواستن، از غیر الله تبارک و تعالی دعا میکردن. الله تبارک و تعالی همونها رد کرد و اونها را رد کرد. کسی دیگری نیست که وقتی که از او دعا شود با حاجت و نیازی دردمند برسه و حالتی بدی او را دور بسازد جز الله تبارک و تعالی. پس این بی‌علمی، جهالت و حماقت چی هست که اینها انجام میتن؟ الله تبارک و تعالی از این شرک و شرک‌گرایی و از این گونه شریک داشتن ها کاملا مبرا و پاک است. و بالاخره در ادامه او هم دلایل متعدد از دلایل توحید بیان میکنه که یکی از میگه که قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله. اونا غیب رو نفی میکنه از همه کس. بله قل بگو نمیداند در جمله تمامی آنهایی که در زمین و آسمان ها و زمین هستند غیب را جز الله تبارک و تعالی کس نمیداند. یعنی این بسیارها محور غلط فهمی اونها این هست که میگن اینها غیبدان هستن، حالتی ما را میدانن، وقتی که ما حاجت خود با اونها تقدیم میکنیم اونها میدانن، پس از اونها حاجت میخواهند. الله تبارک و تعالی میگه که جز الله تبارک و تعالی کس نمیداند. و ما یشعرون ایان یبعثون، بلکه اینهایی که از اونها دعا میشود نمیدانند که چی وقت دوباره برانگیخته میشوند. یعنی بعد از مرگ چی وقت دوباره برای و قیامت برانگیخته میشوند، این را هم نمیدانند. وقتی که از جریانات خود با خبر نیستن، از دیگر کون چی اطلاعی داشته باشند؟ پس حاجت خواستن از اونها و در دعا خواستن از اونها، دعا کردن از اونها، حماقتی شرک گرایی بیش نیست. همونطور که شما اشاره کردین، واقعا هیچ کس مشکل اصلی همه که از توحید انحراف میشن واقعا بحث غیب دانستن بندگان خداست، کسانی هم از انبیا و اولیا و هر کس دیگر، در صورتی که خداوند متعال به پیامبرش میفرماید که ای پیامبر به مشرکین بگو ولو کنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخیر، اگر من غیب رو میدونستم واقعا و خواهان خیر زیاد برای خودم بودم. و این کلا پیامبر صلی الله علیه و آله از خودش غیب رو نفی کامل میکنه. و همچنین در رابطه با دعا و خواستن از مردگان یا زندگان، بنده هر کس باشه که خداوند متعال، بازم همونطور که جناب استاد اشاره کردن آیاتی رو گفتن که خداوند متعال آیات توحیدی در قرآن خیلی زیاد داره که ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم ان کنتم صادقین. این چالش خداست، میگه اگر شما راست میگین که اونها صدای شما رو میشنون، به دعای شما اجابت میکنن، بیارین. خب خیلی ممنون، واقعا نکات زیبایی اشاره کردین جناب استاد. و همچنین در رابطه با تلاوت قرآن، دوستی به نام عبدالسمیع افغانی از ایران پرسیدن که من شبها تا صبح کار میکنم، یعنی در طول شب که ایشون حالا شاید شیفت کارشون شب باشه تلاوت قرآن گوش میدم، حالا از هر طریقی که باشه، این کار من گناه است یا ثواب؟ یعنی استماع به آیات قرآن ثواب داره یا گناه؟ در این شک نیست که گوش دادن به آیات های قرآن کریم یکی از بزرگترین وسایل تقرب به الله تبارک و تعالی و امیدواری ثواب از او هست، بدون اینکه نوع به اهتمام به قرآن کریم بوده باشد. دیگر
دیگر این کار ثواب است. الله تبارک و تعالی توفیق آنها را بیشتر بسازد. آمین. و اگر همراه با گوش دادن امکان بوده باشد که آیات از آیات قرآن کریم را با قاری بخوانند. زمزمه بکنن و بخوانند، هم ثوابشان دو چند می شود. هم ثواب گوش دادن با قرآن کریم هم ثواب که تلاوت. خودی یک ثواب است درست. و هم ثواب تلاوت که دو چند ثواب برایشان درست. جمع می شود و از هر آیت، از هر کلمه، از هر حرف درست. 10 ثواب دو جانبه جمع بله. می شود، 20 ثواب. 30 ثواب الله تبارک و بیشتر. تعالی اونها را خداوند متعال به توفیق مزید توفیقاتش عنایت کند. بیفزاید که بیشتر به این عمل خیر مشغول باشن و همچنین دیگران رو به این دعوت بدن و همچنین بیننده پرسیدن با شماره آخری 696 که برای پیامبر و صحابه و مادر خدا بیامرزم فاتحه میخونم، چون که در ایران و افغانستان و تاجیکستان کشورهایی که بیننده برنامه هستن ظاهرا بعضی این که مردگانی دارن برای مردگانشون فاتحه میخونن به این نیت که بهشون ثواب این فاتحه به اونها برسه. این بیننده هم ظاهرا پرسن که برای پیامبر و صحابه و مادرشون که از دنیا رفته فاتحه میخونن، آیا به این بزرگواران میرسه یا من چه کار کنم که به مادرم ثوابش در آخرت به مادرم برسه؟ اون چی راجع به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وسلم. و صحابه بزرگوار رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، چون ما و تمام مسلمان های جامعه بشری جزئی از نیکی های اونها هستیم. درست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دعوت اسلام را آورد، بشریت را راهنمون ساخت و پیامبر اکرم صلی الله علیه و میفرمایند که من دل علی خیر فله مثل اجر فاعله، کسی که با کار نیک راهنمایی میکند افراد را راهنمون میسازد به مانند آنها برای او هم ثواب دارد میرسد. چون ما هر آن کاری که انجام میدهیم، نماز میخوانیم، قرآن میخوانیم، روزه میگیریم، ذکر میگویم، خدمت به پدر و مادر میکنیم به اساس پیروی از صحابه، احکام شریعت اسلامی، حقوق یکدیگر را ادا میکنیم، در تمام اینها برابر با ما با او رسول الله صلی الله علیه و سلم ثواب میرسد. بس بعد از رسول الله صلی الله علیه و سلم کسانی که در برابر فتنه های ارتداد و مقابله با اسلام پایمردی نشان دادن و به قول بعضی آخونده ها شیر خدا گفته بود، نه یکی از آخونده ها بیان کرده بود که کسایی که صحابه با اونها جنگیده بودن مرتدینی نبود، شیعیان بودن، اونها به نام مرتدین با اونها را جنگیدن از بین بردن. یعنی مسیلمه کذاب و اسود ینسی و دیگر کسایی که دعوای پیامبری کرده بود شیعیان دسته اول، یعنی اونها را از بین بردن و اسلام در جهان پیاده ساختن و ما فعلا لطف اندوز هستیم و بهره‌مند هستیم از آنچه اونها با تلاش های خود، با جهاد خود، جهاد با شمشیر، جهاد با علم و جهاد با قلم و با زبان خود به بشریت رساندن. پس هر آنچه این بشریت انجام میده ان شاء الله الرحمن ثواب او برای اون نیک ها میرسد، چون اونها باعث هدایت جامعه امروزی شدن و هر آن کس که مثلا در ایران زمین کار خیری انجام میده، در افغانستان، تاجیکستان، پاکستان، هند و هر کشوری از دنیا، حتی امریکا، ثواب او مباشرتا به ابوبکر صدیق، عمر فاروق رضی، عثمان و علی و سایر صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین که همگام با آنها جهاد کردند و اسلام را در کره زمین پخش کردن میرسد. پس ما هم میتونیم که برای اونها دعای هرچی بیشتری رفع درجات داشته باشیم و بکنیم و یکی از که مقام بالا را گرفتن، این هم یکی از اسبابش هست که کسی که بعد از او آمد هر چی کاری کرد ثوابش به صحابه بالمثل میرسد. پس این هر چی که انجام بده صحابه بالمثل او را میگیره، عمل خودش محفوظ است، اضافی هست. درست. لذا کسی از بعدی ها با مقام اونها نمیرسه. این یکی از دلایل
یعنی علمی از او هست. درست. اینجا موضوع به پدر و مادر، همان چی نیکی هایی که در اثر تربیه نیکی پدر و مادر فرزندها انجام میدهند به اونها ثوابش میرسه. در ضمن هر آن کاری خیری که صدقه هست، راه اندازی بنای مساجد هست، فرش ساختن مساجد و قالی خریدن برای مساجد هست، جانماز و غیره، هر آن کاری خیری که از جوی کشیدن برای جوی آب برای رفع نیازمندی مردم و تمام کارهای خیری که برای نفع جامعه بشری و اسلامی هست، ثوابش به پدر و مادر میرسد. این انجام میده. از الله تبارک و تعالی دعا بکنه که با اله ثوابی اینو به والدینش والدین. اما جناب استاد در رابطه با فاتحه که پرسیده بودن کسی، چون که این دور زمان خیلی رسم شده، حال دقیقا نمیدونم که فاتحه تا چند اندازه در سنت پیامبر و در سنت صحابه در چقدر جایگاه داره. آیا از اینها ثابت هست که فقط چون که امروزا که وقتی میرن قبرستان و عموما اینجوری شده که وقتی میرن قبرستان فاتحه میخونن، شاید 1% 2% باشه از خونه ها فاتحه بخونن و فقط فاتحه و اخلاص میخونن. خب اینجا ما دو نکته داریم راجع به فاتحه خواندن. اولا در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم که همسر گرامیشان خدیجه رضی الله تعالی عنها، دیگر همسرشان زینب بنت خزیمه رضی الله عنها و فرزندانشان سه تا از دخترایشان زینب و رقیه و ام کلثوم همه در زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات کردند. عموی رسول الله صلی الله علیه و سلم حمزه و دیگرهای بیشمار از خیشان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزدیکان او به شهادت رسیدن، بر علاوه از دیگر صحابه کرام که به هزارها می رسید. سپس در زمان خلفای راشدین و بعد از اونها این رسم و رواجی که به نام فاتحه گفته می شود در هیچ یک از اونها، در هیچ یک روایت و سراغ نیست و ثابت نیست. پس این یکی از بدعات است که در بعدها به وجود آمده. ما اینجا دو حدیثی داریم که در اینجا یک نوع راهنمایی برای ما دارن طوری حتمی. درست. یکی حدیثی که قبلا حضورتان ذکر کردم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرماید که قرآن کریم سوره بقره را در خانه هایتان بخوانید و خانه هایتان را قبرستان نسازید. از این استدلال می شود، صریح نیست اما استدلال می شود که در پهلویی که اصل قرآن خوانی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت نیست و یک روایت ضعیفی از عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه در سنن بیهقی هست ولی ضعیف است. درست. که خواندن بعضی آیات سوره بقره. خب در اینجا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که سوره بقره را در خانه هایتان بخونید و خانه هایتان را مساجد قبرستان نسازید. همچنین که میفرماید که در خانه هایتان نماز بخونید و خانه هایتان را قبرستان نسازید. از این دو آیت استدلال کردن علمای اسلام که قبرستان جای قرآن خوانی و جای نماز نیست. این هر دو جایش اونجا نیست. در قبرستان چی هست سنت؟ برای اهل قبرستان به آنها سلام تقدیم بکنی، یعنی سلام به معنی دعای سلامتی هست. درست. یعنی سلام کلمه مهمل نیست که یا که تنها جور هستی و خوب هستی، بلکه دعای سلامتی هست که سلامتی باد بر شما ای اهل قبور. پس این دعای سلامتی و در ادامه از دعای عافیت و مغفرت و رفع درجات و هر آنچه که میخواهی در حق از اونها دعا بکنی، دعا میکنی و در ضمن برای خود هم دعا میکنی، چون که در اونجا در ادامه دعا آمده که یغفر الله لنا و لکم، الله تبارک و تعالی ما و شما همه را بیامرزد. پس این سنت در قبرستان هست. نکته دوم هست راجع به فاتحه خوانی هایی که در جاهای مخصوص یا در مساجد صورت میگیرد. بعضی در افغانستان، بعضی مناطق حتی در کابل پایتخت کشور و بعضی جاهای دیگر جای مخصوص برای فاتحه خوانی دارن.
جدا از مسجد. و بسیاری ها فاتحه خوانی در مساجد برگزار میکنند. درست. اونجا مخالفت های شرعی از قبیل عدم ادای نمازی، تحیه مسجد، درست. و دیگر چیزهای صورت میگیرد. اینجا چیزی که در اونجا صورت میگیرد بر علاوه از موضوع نماز تحیت المسجد که او خلاف مجلس به شمار میره، چیزی دیگری هست. یکی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که اقرأوا القرآن واعملوا به ولا تأکلوا به. قرآن کریم را بخوانید، با او عمل کنید و با قرآن خوانی خود نخورید. نه قرآن را ذریعه اکل و شرب خوراکتون نسازید. بله، میتونه که قرآن بیاموزه، یعنی در بدل آموزاندن و تعلیم خود چیزی بگیری. دقیقاً. و اینجا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده که بهترین چیزی که در بدل او میگیره قرآن کریم است. اما در بدل خواندن خود چیزی بگیری، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده که قرآن اقرأوا القرآن واعملوا به ولا تأکلوا به. حدیث صحیح است که قرآن کریم را بخوانید، با او عمل کنید و با قرآن را وسیله خورد و نوش برای خود قرار ندهید. این مخالفی ای هست که تعداد از قاری صاحبا به امی هستند و به یک حالی که شکل نوع توهین آمیز گذاشته می شوند. اونجا وقتی هر کس که وارد شد شروع میکنه چند تا آیت میخوانه. درست. تا باز که گذشت باز خاموش است. درست. باز دیگر آیش. و این یک نوع هم توهین به قرآن کریم و هم توهین به حامل قرآن کریم که قاری از باب است. دوم، صورت میگیره بعض آمادگی نان و خوراک در بعض فاتحه خوانی ها تهیه می شود. خوراک های دست جمعی تهیه می شود که پیامبر در سنن ابن ماجه و مسند احمد و مصنف ابن ابی شیبه و دیگر کتاب های حدیث است از جریر بن عبدالله بجلی رضی الله تعالی عنه که می فرماید که ما در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی صحابه کرام جمع شدی مردم بعد از وقوع حادثه مرگ و میر در یک از خانه ها و غذا آماده تهیه کردن برای آنها، غذای دست جمعی تهیه کردن برای آنها از طرف خانواده میت. دقیقاً. قسمی که صورت میگیره این را ما از جمله نیاحت به شمار می آوردیم. درست. نعد اجتماع الناس و اعداد الطعام من اهل المیت من النیاحه. این را جزئی از نوحه خانی ما به شمار می آوردیم. و در مصنف ابن ابی شیبه عین مطلبی که در این حدیث آمده از عمر ابن خطاب، امیرالمومنین عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه، قول و فتوای از اونها است که این جزئی از نوحه خانی هست. و نوحه خانی هم یکی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که در صحیح بخاری آمده، یکی از اسباب عذاب شدن میت این است که بر اون نوحه خوانی شود، خود در صورتی که او به این حالت راضی بوده باشد و با خبر بوده، جلوگیری نکرده و توصیه به منع او نکرده. پس این نوعی از جریمه است که ما در حق میت انجام میدهیم با گمان این که ما کار خوبی انجام میدیم و او به نفع میرسانیم. هم مصرف است، هم گناه برای خودمان، هم گناه برای میت. و نوحه خان هم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرماید که اگر قبل از مرگ خود توبه نکرد، روز قیامت لباس از خارش پوشانده می شود. خدایا به همه ما توفیق بده که پیرو حقیقی و درست پیامبر صلی الله علیه و آله باشیم و از احادیثی که صحیح وارد شده، چه از صحابه چه از پیامبر مستقیم از پیامبر صلی الله علیه و آله وارد شده، پیرو واقعی اونها باشیم. اما جناب استاد، سوال دیگه در رابطه با بیننده رحمانی از گرگان پرسیدن که من همه ذکرها رو تکرار میکنم مثل اذان، دقیقا نمیدونم که بقیه از کاری که تکرار میشن چی هستن. میخواستم بدونم که اشکالی نداره، همونطور که مؤذن وقتی اذان میده الله اکبر الله اکبر، خب برای شنونده هم بر سامع هم لازمه که
تکرار کنه مثل ما یقوله المؤذن. اما ایشون گفتن که ذکرهای دیگر هم تکرار میکنن. در این رابطه اگر توضیح هست بفرمایید که راجع به از آن قسمی که فرمودن، یعنی تکرار آنچه که مؤذن میگوید با واجب است بالای شنونده ها و ثواب او هم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که کسی که به اذان گوش میدهد و به مانند مؤذن با او تکرار میکند الفاظی را که مؤذن میگوید تکرار میکند با او، سپس در پایان دعای ختم اذان، سپس به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درود میفرستد و دعای ختم اذان میخواند. یعنی درود هم هست، بعد از درود دعای ختم اذان اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه ایرا میخواند. الله تبارک و تعالی میگه که در روز قیامت كنت له شفیعا یوم القیامه، ما در روز قیامت یا وجبت له شفاعتی یوم القیامه، شفاعت ما در روز قیامت برای او حتمی می شود. درست. واجب به معنای حتمی شدن. پس اینجا یک نکته هم که لازم است بس بسیاری های ما کوتاهی میکنیم که موضوعی که اکتفا میکنیم به دعای بعد از اذان، حالان که این حدیث در صحیح مسلم هست و در از جابر بن عبدالله رضی الله تعالی از حدیث جابر بن عبدالله رضی الله عنه در صحیح بخاری است و یه حدیث عبدالله بن عمرو رضی الله تعالی عنه در صحیح مسلم هست که میگه که از آن را جواب بگوید ثم صلی علیه، بعد از او بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درود بفرستد. بعد از او از الله تبارک و تعالی وسیله را برای پیامبر اکرم، مقام وسیله یعنی حق شفاعت کبرایی که روز قیامت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مخصوص هست، درست، برای او درخواست بکنه، دعا بکنه که او مراد از او دعایی است که به نام دعای بعد از اذان و بعثه مقاما آتی محمد الوسیله والفضیله و بعثه مقاما محمودا الذي وعدته، در این دعا ذکر شده. این دعا را میخوانه برای از او شفاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حتمی میشود. پس دست خواندن درود بسیاری ها کوتاهی میکنن. این مسئله تکرار اذان هست. اما در دیگر اذکار، یعنی اگر مطلب برادر عزیز ما بوده باشد که کسایی بخوانن و به دنبال اونها تکرار بکنن به شکل اذکار دست جمعی، این چیزی است که عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه و ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه و دیگر صحابه کرام در زمان عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه، خلافت امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه، اولین کسایی که اظهار کرده بودند که جمع میشد، گروه مجموعه در حلقه های جمع میشدن، یکی اونها ذکر را میگفت، دیگرها پشتی او تکرار میکردن که اینقدر بار این ذکر گفته شود، اونها تکرار میکردن. اینها بالای سر اینها عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه در جمع ابو موسی اشعری و دیگر صحابه بزرگوار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بالای سرشان ایستاد شدن، گفتن که یا شما از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله هدایت یافته ترید یا این که دروازه ای از دروازه های گمراهی را باز میکنید. یعنی اون چیزی که صحابه انجام ندادن دیگران انجام بدن دقیقاً بر گمراهی است. بله، چون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، اگر ایمان بعدی ها به مانند ایمان صحابه بود، به شیوه ایمان صحابه بود، راهیاب شدن، ورنه این تولوا فإنهم فی شقاق. اینجا اینها و سپس فرمودند که ما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از گروه ما را تحذیر نمودن، بیم دادن که من میترسم که شما جمله اونها باشه. بالاخره راوی میگوید که در بعدها اکثر اونها را در میان اهل نهروان، خوارج که بر ضد علی رضی الله تعالی عنه درست و او را تکفیر کردن، بر ضد او قیام کردن، امی ذکری ها را میافتم، همونی که ذکر دست نمی داشتن، بدون که به صحابه رجوع کنن، راه و روش اونها را درست به خود بگیرن، بپیمایند در اینجا و با اندکترین، چون اونها از علمیت خاص برخوردار نیستن، هر کسی میتونه اونها را، احساسات اونها را تحریک بکنه، چون عمل کردی اونها بر علم مبنی نیست. لذا بالاخره یک تای دیگری از اونها بود که از همون اهل نهروان بود که علی رضی الله تعالی عنه را به شهادت رسوند، با تکفیر نموده به شهادت رسوند، گفتی کافر شده باید کشته شود.
و فعلا هم جالبی هست که کسایی که اونها را تقدیر میکنن مثل مفتی عمان، کشور عمان و حکومت عمان که از تابع مذهب خوارج هست و فعلا تمجید میکنه امو افراد و با امی فکری تکفیری کافر دانستن علی و حسنین و دیگر صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین است. درست. نزدیکترین حکومت عربی به جمهوری ایران خمینی ایران درست همون کشور است. و عجیبه جناب استاد شما اشاره کردیم، من فکر خالی از لطف نیستی بازم اشارتون رو ادامه بدم در رابطه با اینکه سیدنا علی رضی الله عنه گفتن هلک فیه صنفان، دو گروه در مورد من هلاک میشن، یکی خوارج، یکی البته من خلاصه شو میگم، یکی خوارج یکی هم روافض که در حقیقت یک محبین غالی هستن که علی رو به حد خدایی رسوندن و یکی هم که اینقدر دیگه مفرط هستن تفریق در تکفیرشون که در بغض عداوتشون که به تکفیر رسوندن و امروز هم هر دو با هم برادرشن دست برادری دارن. خب اینجا تتمه بخش دیگری در سوال برادر بود که اگر مطلبشان این بوده باشد که ذکری را میشنوه و تکرار میکنه یا که ذکری در زبانش میه و او را بارها تکرار میکنه، در این هیچ اشکالی برایشان نیست و ثوابی و از الله تبارک و تعالی ثوابی او را برای برادر عزیز میخواهیم و توفیق بیشتر در ذکر الله تبارک و تعالی که یکی از بزرگترین حسنات هست که با صرفه کم درست و در حالت حتی مصروف بودن به دیگر کارها هم انسان میتونه که او انجام بده. درست. ممنون از جناب استاد. با هم یک میان برنامه ببینیم و بعد از میان برنامه در خدمت بینندگان خواهیم بود و صدای گرم بینندگان عزیز رو خواهیم داشت تا به سوالات آنلاین هم پاسخ داده بشه. ما شان أم المؤمنين وشاني هدي المحب لها وضل الشاني إني أقول مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني ما شان أم المؤمنين وشاني هدي المحب لها وضل الشاني إني أقول مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني يا مبغضي لا تأتي قبر محمد فالبيت بيتي والمكان مكاني إني خصصت على نساء محمد بصفات بر تحتهن معاني وسبقتهن إلى الفضائل كلها فالسبق سبقي والعنان عناني مرض النبي ومات بين ترائبي فاليوم يومي والزمان زماني زوجي رسول الله لم أر غيره الله زوجني به وحباني وأتاه جبريل الأمين بصورتي فأحبني المختار حين رآني أنا بكره العذراء عندي سره وضجيعه في منزلي قمراني وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن والله خافرني وعظم حرمتي وعلى لسان نبيه براني والله في القرآن قد لعن الذي بعد البراءة
وآت بالقبيح رماني. ويل لعبد خان آل محمد بعداوة الأزواج والأختان. طوبى لمن والى جماعة صحبه ويكون من أحبابه الحسنان. جمع الإله المسلمين على أبي واستبدلوا من خوفهم بأماني. وإذا أراد الله نصرة عبده من ذا يطيق له على خذلان. توياني صل أمهات المؤمنين ولا تحد عنا فتسلب حلة الإيمان. إني لصادقة المقال كريمة إي والذي ذلت له الثقلان. خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان. خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان. خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان. محفوفة بالروح والريحان. محفوفة بالروح والريحان. با سلام مجدد خدمت همه بینندگان عزیز. با ادامه برنامه پرسش و پاسخ در خدمت جناب استاد هستیم. جناب استاد، سوالاتی که باز هم سوالات ارسالی به ایمیل یا پیامک برنامه. سوالی بیننده فرستادن که کار من موزیک است، یعنی موزیکار هستن ایشون و بعضی شبها به مجلس میروم، آیا پولش حلال است یا حرام؟ خواهش میکنم جواب بدید در رابطه با کسانی که کار موزیکی. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداهم إلى يوم الدين. موضوع راجع به میوزیک و موسیقی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که از امت، قسمی که در صحیح بخاری و کتاب‌های دیگر حدیث صحیح است که پیامبر اکرم صلی الله فرمودند از امت ما زمان مردمان خواهند آمد که با موسیقی و موزیک به گونه چیزی حلال معامله میکنن. یستحلون الحر والحریر والمعازف. حر زنا، حریر ابریشم، معازف میوزیک. این سه چیزا به گونه با اونها تعامل میکنن که گویا حلال بوده باشن. یعنی اینقدر به حساب اینها بین مردم و جامعه اسلامی رواج پیدا میکنن که کسی اینو عیب و اشتباه نمیدونه. بله، بلکه به گونه تعاملشان هست که گویا حلال بوده باشد. قسمی که در بسیار دوست پسر و دوست دختر گرفتن هایی که امروز در بسیار جاها رواج دارد، عین او همین موزیک و بقیه مثال موسیقی است. دیگر چیزهایی است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در او اقوام، یعنی آمد خسف و بعضی عذابها و همچنان عذابی آخرت را توبیخ دادن و هر آنچه که از کسب حرام به دست میآید طبعا حرام می باشد و باید از او پرهیز کرد. دقیقاً. و باز هم بیننده ابو محمد از زاهدان پرسن، اگرچه این سوال مربوط به ماه مبارک رمضانه و طبعا هم باید این جواب داده شده باشه در رمضان، اما باز هم چون که بیننده پرسن به خاطر احترامشون این سوال رو دوباره مطرح میکنیم که پرسششون این گونه است که همبستر در ماه مبارک رمضان با همسر چگونه است؟ ظاهراً برادر عزیزی ما شاید هنوز در رمضان بوده باشن یا یکی چیز قرض از رمضان بالایشان بوده باشه، بشه با اساس پرسیده باشن، چون چیزی در او زمان نسبت به مجبوریت بالای خودشان یا بالای همسرشان روزهای را افطار کردن و فعلا میشه که
مصروفی قضای روزهای رمضان بوده باشند. اینجا در روز ماه مبارک رمضان حرام و نادرست است هم بستری و یکی از شکننده های روزه هست که در بدل او 60 روز برای هر 60 روزه باید که روزه بگیره تا کفاره او اون روز رو بده. درست. بله. او اطعام 60 مسکینه یا 60 مسکینه باید غذا نان بده. به عوض هر روز. به عوض هر روز 60 مسکین نان بده. درست. 2 ماه پی در پی متتابعه. پی در پی، یعنی که بدون انقطاع 2 ماه روزه بگیره، یا اگر توان او نبود، در صورت که توان بود باید روزه بگیره. اختیار اینجا نیست، اجباره. بله. اگر توان نداشت باز انتقال میکنه به اطعام 60 مسکین. اطعام 60 مسکین. این در روز است. اما در شبها تا به صبح دم اختیار دارن که هر آنچه که میکنن و لطف الهی را برای خود بخواهند. نه همونطور که خورد و نوش در شب رمضان اشکال نداره، هم بستر شدن باز هم اشکال نداره، البته به طریق مشروعش. و همچنین بیننده‌ای در رابطه با خودکشی پرسیدن که خودکشی چگونه است؟ خودکشی در اسلام حرام هست و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که هر آن کس که با چیز خود را میکشد در دوزخ هم با همون چیز خدا عذاب میکنه. اگر با چاقوی کشته با امو خدا چاقو زده و عذاب میکنه، با اون که در دوزخ هست. درست. مجازات اضافی او هست که اگر با سم خدا کشته اونجا هم با سم تعذیب میشه و با هر آنچه که در این دنیا خود را کشته با او تعذیب میشود در آن هم در دوزخ. یعنی عذابی اضافی بر تعذیب اضافی در جهنم. یعنی اون تعذیبی که یا عذابی که خداوند برای در نظر گرفته علاوه بر اون، اضافه بر اون، جزئی او عذاب است. این جزئی او عذاب هست، در دوزخ وارد دوزخ میشه و با این شکل درست عذاب میشود. اما اگر شخص از اهل توحید بود و نسبت به ضعف و خلل‌های و نواقص بشری به این اقدام کرد، امیدی هست که الله تبارک و تعالی بعد از مجازات او در دوزخ به اساس توحیدش و کلمه توحیدی که داشته و عقیده درستی که توحیدی که داشته، اصلی توحیدی که با خود داشته، با اساس خلل‌هایش مرتکب گناه شده، یعنی او را پس به جنت بکشانه. اما بعد از بسیار مجازات شدنها در جهنم. الله تبارک و تعالی همه بنده های الله تبارک و تعالی را به شمول مرد و زن و از این آفت نگاه بکنه. آمین. و ما و همگی را نگه بداره که از این گناهی بزرگ در امان بوده باشه. آمین. و جناب استاد، سوالی که فکر کنم در ابتدای برنامه مطرح شد، باز هم بیننده در این رابطه پرسیدن، آقای رستمزئی فکر کنم باید باشن، در ابتدا دقیقاً دومین یا سومین سوال بود که پرسیده بودن که توی مذهب سنی این عبارتشون دارن میخونن که توی مذهب سنی حق طلاق میشه بازم باشه؟ یعنی آیا حق طلاق برای زن هم هست یا نه؟ مثلا در سوال اول یا دومی که بود تشریح شد که در اسلام درست، یعنی ما اهل سنت یا تسنن پیروی از آنچه رسول الله صلی الله علیه وسلم در قرآن و در سنت آورده، پیروی از او نامیده میشود در عرف عام به تسنن. در شریعت اسلامی و دین مقدس اسلام، یعنی برای زن در صورت عدم هماهنگی با شوهر سابق و عدم رضایت جدی از او که برای از او مجال همزیستی با شوهر دیگر نیست، نمیخواهد که با او باشه، درست، در اون صورت برای حق خلع داده شده، نه حق طلاق. حق طلاق در اسلام مخصوص به شوهر است و حق خلع برای زن که
اخلال در هر یکی از اونها باعث فسادهای در جامعه و حتی در زندگی اجتماعی جامعه می شود. مثلا در قسمی که گفته، مثلا در طلاق شخص حقی پس گرفتن هیچ چیزی را از همسر خود ندارد آنچه که به او داده. درست. در خلع حقی پس گرفتن فقط مهریه خود داره و در اونجا همسر میتونه که با پس پرداخت مهریه خود از اون زندگی که مورد رضایت اون است از اون خلاص رهایی بده. ورنه اگر آزاد گذاشته شود، زنها بسیار زنهایی هست، نه که همه زنها، اکثریت زنها یعنی افراد نیکی جامعه بشری هستند و پیشتاز در میدان نیکی و نیکویی، اما بسیاری از زنهای هم هست قسمی که بسیاری از مردهای هست که در صورت طلاق جدی راهی را تلاش میکنن که پس آنچه که دادن به عنوان در بدل چیزی که گرفتن است، درست، او را میخوان پس واپس بگیرن و اضافه هم. به همون شکل بسیار زنهایی هست که اگر یعنی حق طلاق به دست اونها داده شود، درست، بدون پرداخت بوده باشد، هر لحظه از شوهر یک ازدواج میکنه، مهر گرفته، پاس دوباره درست طلاق میگیره و با دیگره درست ازدواج میکنه. و همچنان که موضوع دیگری هم هست در زنها که شتاب زدگی اونها در موضوع طلاق به شکل یکی از جمله اساسات و امور بنیادی که علم نفس و روانشناسی او را تایید کرده، بلکه به او جدی تاکید کرده که زن در این موضوع خللی بسیار شدیدی دارد که اگر به او سپرده شود نسبت به مرد فوراً طلاق، نسبت طلاق ها میره بالا، یعنی 90% بالا میره. و این شاهدی ایزی در کشورهای اروپایی که با کاملا آزادی زندگی میکنن مشاهده میشود. بر علاوه در کشورهای اسلامی هم که این حق نسبتاً با دنبالروی از دشمنان اسلام و از لیبرالیسم و سکولاریسم غربی به زن داده شده، با اونها تابع نظام غرب شدن، هم محسوس می شود که امروز ازدواج میکنه و فردا طلاق میده. حتی بعضی هایشان جای جالبی هست که برخلاف روندی که اسلام برای اخلاق و انسانیت برگزیده، 4 سال 5 سال 6 سال 7 سال دوست یکدیگر می باشند، دوست پسر و دوست دختر. و حتی در جوامع غربی و بعضی حتی کشور لبنان و بعضی کشورهای دیگری که خدا با اونها پیوند دادند کاملا با تمام چیزهایشان، از این دوست پسر و دوست دختر خود اولادها با بار میارن. بعد از او ازدواجشان میشود، با گذشت نیم سال 1 سال باز طلاق صورت میگیره، حالا که 7 سال 8 سال خود یک دیگر خود تجربه کردن و اولاد هم آوردن، باز اون تجربه برایشون کافی نبود. اولاد نامشروع هم آوردن، چون این همگی بیانگری حقانیت دین مقدس اسلام و معیاری بودن، اساسی بودن احکام و فرمانهای دین مقدس اسلام است که اندکترین انحراف از او تحت هر ذریعه‌ای که بوده باشد، با هر بهانه‌ای که بوده باشد، انحراف از مسیر درست و مناسب برای بشریت است. دقیقاً. خداوند متعال خب واقعا این فطرتی که در سرشت و فطرت هر انسان گذاشته، این طبیعت باید اگر بر همون اساس و منهج واقعا اجرا بشه واقعا درست میشه. اما اگر طبق حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله که کل مولود یولد علی الفطره، که پدر و مادر هستن که اونو تغییر جهت میدن، تغییر فطرت میدن، که اونو نصرانی یا مسیحی یا مجوسی یا بقیه فرقه های یا ادیان باطلی بشه. خب و همچنین جناب استاد در رابطه با استحمام با آب طلا بیننده پرسیدن که میگوین که شنیدم هر کس با آب طلا استحمام کنه 40 روز نمازش قبول نمیشه. آیا این واقعیت داره؟ یعنی این حکم این گونه هست؟ و اگرم حرام استحمام با آب طلا چرا؟ علتش رو جویا شدن. خب اینجا استحمام با آب طلا شکی نیست که همه بینندگان عزیز ما با متفق هستند که یکی از
اسراف نه تنها اسراف بلکه تبذیر هست. تبذیر از اسراف هم بالاتر. چون الله تبارک و تعالی میگه که ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یقینا تبذیرگرا افرادی که بدون ضرورت بدون موجب مصرف میکنن، بیجا خرچی میکنن، اونها برادرهای شیطان ها هستن. و این نه تنها که اسراف نه، چون اسراف خرچی اضافه از مورد ضرورت است. درست. اما اینجا بدون ضرورت صورت میگیره. پس این جزئی از کارهای تبذیر تحت فرمان شیطان صورت میگیره و تبذیر حسب جزئی از کارهایی است که تحت رهبریت شیطان و تحرکات او صورت میگیره. بناهن این درسته نیست. اما ای که از سحر تأثیر داشته باشد یا یعنی دقیقاً ظاهراً سوالش اینگونه بودی که اثر سحر رو از بین میبره. یعنی کسی که جادو شده اگر با آب طلا استحمام کنه اثر جادو رو از بین میبره. آیا این هم واقعیت داره یا نه؟ راجع به این معلومات ندارم و چیزی در نصوص شرعی نیامده. احیانا در بعض تجربه ها میشود که نوشیدن بعضی چون برگ سدر و چیزهایی هستن که اثر دارن با اظهار تجربه، نه به اساس روایت و منقولات، روایت منقوله. و در تمام اونها دعاها و چیزهای آمده که در شریعت بیان شده موضوع. اما موضوعی که نماز قبول نمی شود چیزی راجع به در نصوص شرعی نیامده. و همچنین خواهری از خراسان، شیما از خراسان پرسیدن که آیا لاک زدن، اینکه لاک به ناخن میزنن برای تزیین آرایش، این گناه است؟ لاک زدن در اصل اساس خود گناهش از این هست که باعث، یعنی از نتیجه او هست، نه از خود او. یعنی او برای آرایش بوده باشه اشکاله، نه اگه برای آرایش برای شوهر باشه اشکالی نداره. در اصل اشکال ندارد، اما اشکال او از اثر او هست که لاک رنگی است که بالای ناخن قرار میگیره و مانع رسیدن آب به ناخن میشه. درست. به ناخن و پوست میشود از طریق، چون مثلا حنا است مانع نمیشه. درست. اما با او آب نمیرسه. و اینجا وضو و غسل جنابت این انسان جایز نیست، درست نمیشه. پس وقتی که درست نشد همیشه پیوسته بدون وضو و بدون وضو و بدون غسل نماز میخوانه و نماز او نمیشود. پس اینجا گناه او درست، یعنی مرتکب گناه بزرگه میشود. و اگر نماز خواند هم نمازش، چون وضویش نشده و بدون وضو نماز نمیشه، لذا باید از این اجتناب کنه. یعنی این نادرستی او از اصلی از اون است، از تأثیری است که درست به جا میگذارد. یعنی اگر خانمی لاک زد به خاطر آرایش برای شوهرش اشکال نداره، اما اگه خواست نماز بخونه یا غسل بکنه باید اون لاک رو به هر صورت برطرف کنه که مانع از رسیدن آب به ناخن نشه. یعنی بله اگر خواست نه باید نماز بخونه. خب شاید در لازما وقتی باشه، شاید در صورتی باشه که نمیتونه نماز بخونه. نه بله در صورتی که مرحله نماز عذر داره از درست. نماز در مرحله ماهواری و غیره هست اونجا اشکال ندارد. اما در وقتی که نماز بالای او فرض هست و باید نماز بخواند، در این صورت یعنی باید از استعمال او پرهیز کند. اگر استعمال کرد به وقت نماز، به وقت طهارت باید که او رو دوباره برداره. درست. نه برنداشت نمازش نمیشه. وضوء نمیشه، وضوش نشد نمازش نمیشه. بیننده در رابطه با آرایش پرسن که اگر کسی آرایش کنه و نماز بخونه آیا خود نفس آرایش، خود آرایش مضر به نماز هست یا نه؟ نمازش با آرایش درست یا نه؟ نه اشکالی ندارد مگر در صورتی که حجاب لازم برای نماز را رعایت کند و برای آرایش خود از پرده کردن خود، پرده لازم برای نماز که ماسیوای روی هست و کف و پشت دست و پای، دیگر باید تمام اعضای بدن تمام اعضای بدن زن باید پوشانده باشد به شمول
سر و موی و تمام گردن و تمام اعضای او. اگر یعنی آرایش خود بر اینها ترجیح داد، نمازش درست نماز نمیشه. اما وقتی که اینها را مراعات کرد، اصل آرایش اشکال نداره. و همچنین بیننده پرسیدن با سه شماره آخر 558 که آیا سادگی جز ایمان هست یا خیر؟ یعنی چون که مثلا ما حدیثی داریم که الطهور شطر الایمان یا جز از ایمان پاکی. ایشون پرسیدن که آیا سادگی و سذاجت جز از ایمان هست یا خیر؟ در روایت آمده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرماید که لست بالغر ولا الغر یخدعنی. درست. یعنی ما فریبکار نیستم و نه فریبکار مرا فریب داده میتواند. یعنی انسان مسلمان باید هوشیار و زیرک بوده باشد، نه فریبکار و فریبگر و حیله‌گر بوده باشد که خوی بسیار بد است، و نه به حد ساده و ناآگاه باشد که همه او را فریب بده. پس این چیزی بله اینجا داریم ما که ساده زیستن، تعامل ساده با مردم، عدم تکبر و غرور، خود برتر ندیدن، یعنی خود از دیگران برتر ندیدن. اینها همگی که بسیاری ها این را سادگی حساب میکنن، جزئی از اساسات دین مقدس اسلام و جزئی از اخلاقیات مهم اسلام است که باید هر فرد اینها را مراعات بکنه و خود از دیگران برتر نشه. ما را که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در راه که میرفتن حتی بر زنها و حتی بر اطفال خرد هم سلام تقدیم میکردن بدون اینکه درست خودشون بر دیگران خود بر آنها برتر بینی و کبر بر آنها داشته باشن، با آنها سلام تقدیم میکردن و این یک چیزی است که بسیاری ها این را سادگی به شمار میبرن. طوری که اشاره کردید، پس این نکات که شما اشاره کردید جز اخلاقیات است که اسلام به اونها دستور داده و واقعا جز اسلام و ایمان هم بس به شمار میره. و بیننده‌ای در رابطه با دستبند استیل، فلزاتی مثلا دستبندهایی که از قبیل استیل یا نقره باشه، آیا برای مرد استفاده اینها اشکال داره یا نه؟ چون که همونطور که همه میدونن که استفاده دستبند و چیزهایی که طلایی باشه برای مرد حرامه. ایشون سوالشون در رابطه با نقره و استیله، فلزات از قبیل استیل. موضوع دستبند یکی از آرایش های مخصوصی زنها است. درست. نه از مردها. و در راجع به مردها انگشتر دست، خاتم و انگشتر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت هست و از صحابه کرام در ماسوای طلا نبوده باشد، نقره و استیل و دیگرهای به عنوان انگشتر مردها هم میتوانند استفاده کنند. اما در مجموعی که در آثار و غیره آمده و در عرف عام هم دستبند، درست، دستبند عام چیزی از زینت زنها به شمار می رود و باید از او اجتناب کرد، به اساس ای که همرنگی با زنها نبوده باشد. چون آنچه که از آرایش های مخصوص و لباس های مخصوص زنها می باشد ممنوع است که مردها از او استفاده کنند و آنچه از مخصوص مردها می باشد ممنوع است که زنها استفاده کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می‌فرماید که لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. الله تبارک و تعالی لعنت کند، الله تبارک و تعالی مردانی را که با زنها خود هم رنگ و تشبیه میکنند و با اونها خود مشابه میسازند و بر زنهایی که خود را با مردها مشابه میسازند. درست. پس این باید زن در محور خود بوده باشد و مرد در محور خصوصیات خودش باشه. و همچنین بیننده ف از ایران پرسیدن که آیا کسی میتونه بخت کسی را ببیند؟ چون که این روزا یا کلن از قدیم الایام این گونه بوده که این فالگیرها و اون کسانی که به حساب از گذشته و آینده افراد میگن ما خبر میدیم و برای به حساب امرار معاشون دکانهایی به این نام باز کردهن، میگن که ما بخت شما رو میدونیم که چی است، بخت خوبی، بخت بدی. سوالشون در این رابطه بوده کسی بخت کسی رو میتونه ببینه؟ ما قبلا آیت در جواب یکی از سوالها تلاوت کردیم که الله تبارک و تعالی فرمود که
لا یعلم الغیب الا الله الا الله، جز الله تبارک و تعالی کسی دیگر غیب را نمیداند. و در سوره لقمان ضمن 5 چیزی که ذکر میکنه الله تبارک و تعالی مخصوص علم الله تبارک و تعالی هستن و کسی دیگر نمیداند، یکی که و ندانستن آنچه ما فی غد، درست آنچه که فردا صورت میگیرد بالای خود انسان نمیداند. درست. حتی اون کسایی که ادعا میکنن نمیدانن که فردا بالای خودشان، نه اون آینده خود شخص را خودش نمیدونه، چه به دیگران، چیزی از دیگرها را به هیچ صورت نمیدونه. بدانند. ما و اگر رفته پشت سر از یک کتک محکم هم به او وار کنی، پرسانش کنی میدانستی، میگه نمیدانستم که با ما صورت میگیرد. اگر یعنی اشکال ذهنی داشته باشن میتونن که درست تجربه کنند. و اینجا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم در آیاتی که شما خوندین، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم الله تبارک و تعالی با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خطاب میکنن، حکم میدن که قل لو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. اگر من غیب را میدانستم، بگوی پیامبر ما برای مردم بیان کن، من پیامبر بشر هستم و غیب دان و خاصیت های الهی را ندارم. یعنی قسمی که بسیاری از آخونده ها و دیگرهایی هستن میگن که اینها کمالات الهی به اینها داده شده، لذا بزرگن، از کمالات الهی برخوردارن ها، اونها را خدا میدونن. بله. و به پیرهای خود و دیگرهای ای چیزها را نسبت میکنن. الله تبارک و تعالی میگه پیامبر خود بگوید که من مانند شما بشر هستم، امتیازی ما در وحی است که جانب الله به ما میاد. در موضوع غیب لا اعلم الغیب، ما غیب را نمیدانم، ملائکه هم نمیدانم. ولو كنت اعلم الغیب، اگر غیب را میدانستم، ما لاستكثرت من الخير، هر چی خیر و خوبی بیشتری به خود جلب میکردم. درست. و ما مسنی السوء، هیچ آسیب و ضرر و بدی به من نمیرسید. یعنی در جایی که میدونیم که اونجا به من آسیب میرسد اقدام نمیکردم. درست. در احد میدونیم 70 تا صحابه شهید میشود، اقدام نمیکرد، بلکه راهی را برمیگزید که پیروز بشن. دقیقاً پیروز. بعد از احد جریان بئر معونه که 70 تن از قرای صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اونها را فرستاد برای تعلیم قرآن، ولی قومی که پیشنهاد کرده بود اونها اونجا با اونها غدر کردن. اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در جریان آنقدر ناراحت بود که تا به 1 ماه هم بر ضد اونها بددعایی میکرد که یاران بزرگ او را که همه قاری های قرآن کریم، حافظ های قرآن کریم بودن، به شهادت رساندن. اینجا اگر میدانست که چی میشود، هیچگاه اونها را روان نمیکرد. ولو کن تعلم الغیب، که غیب را میدانستم لاستكثرت من الخير، هم راه خیر انتخاب میکرد. و ما مسنی السوء، هیچ بدی به ما نمیرسید، به اون نمیرسید. پس اینجا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم منتفی از دیگرها، به طریق اولا هندوهایی که فالبینی میکنن و به نمازها و به ایمانهایی که با کتاب دیوان حافظ و صفحات او و دیگر چیزهای فالبینی میکنن، اینها کجا هست که بدانند. لذا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث میفرمایند که من اتى کاهنا او عرافا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه و سلم. کسی که نزد کاهن، جادوگر و یا عراف یعنی فالبین رفت و او را در آنچه که برایش گفت تصدیق کرد، درست، یقینا با آنچه بر محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده که مجموع دین مقدس اسلام است، قرآن کریم و سنت رسول الله صلی الله علیه و کامل دین اسلام است، به این کفر ورزیده. کسی که کاهن و جادوگر رو فالگیر رو تصدیق کنه، رفته پیش اونها بره و اونها را تصدیق کنه، با اسلام کفر ورزیده. پس باید توبه کنه و دوباره با تجدید ایمان کنه. درست. ممنون جناب استاد. باز هم بیننده‌ای در رابطه با پرسیدن که سوال شرعی داشتم. بنده به خاطر این کار قسم خوردم که دیگه این کار رو انجام نمیدم. قسم این بود زنم را خواهر خطاب کنم. بابت این کارم حدود 3 سال از قسمم میگذره. خواهشاً
راهنمایی کنید. این در شریعت اسلامی به نام زیهار یاد می شود. درست. و این قسم یعنی در صورت قسم به این بوده باشه که با او هم بستری نکنه. نیتش اگه این بوده که با اون هم بستری نکنه، چون که نه، اینجا دو چیز داره. یکی قسم یاد میکنه که دیگه با همسر خود هم بستری نکنه. اینجا بالای او لازم است که قسم خدا نادیده بگیره، بشکنه، درست. کفاره ادا کنه طور احتیاط که روزه 3 روز است یا طعام دادنی 3 مسکین و این کفاره ایش است. درست. اما در غیر او اگر قسم به این اساس بوده باشد که همسر خود، خواهر خود یا که در جای به جای مادر خود خطاب کنه و او به او حکم اونها را به او میده، در اینجا ای در شریعت اسلامی به نام زیهار نامیده می شود که بالای او کفاره است که قبلا برای کسی که در رمضان هم بستری میکنه بیان شد. عین امو کفاره است که او به این تطبیق داشت یا دو ماه پی در پی روزه میگیره پیش از اینکه دوباره با همسر خود هم بستری کنه، یا که اگر توانی او را نداشت درست برده آزاد بکنه، یا که او اطعام 60 مسکین یا 60 مسکین را دو وقت غذا بده. درست. و در کفاره قسم که یادآور شده بودیم قبلا هم اطعام یعنی خوراک دادن یا لباس پوشانیدن 3 مسکین نیست که یادآور شده، بلکه 10 مسکین است. الله تعالی که فکفارته اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه. اینجا در میان اینها اختیار داره که اجبار نیست، هر کدام خودش انتخاب کرد. اما در موضوع زیهار ترتیب لازمی هست. درست. اینجا که به 10 مسکین خوراک میدهد یا با اونها لباس میپوشاند یا کسی برده را آزاد میکند که فعلا برده نیست که درست آزاد شود. پس دو گزینه دیگه میمونه. فمن لم یجد فصیام 3 ایام. کسی که نیافت، درست، نیافت که با اونها خوراک بدهد یا که غذا بدهد یا که لباس بپوشاند، درست، باز بعد از او برایش مجال هست که 3 روزه بگیرد. اگر توان داشت اول اونها در اولویته، اونها لازم هست، نه در اولویت اونها لازم است، باید که انجام بده. درست. وقتی که توان نداشت باز روزه تخفیف میشه و برای از او که 3 روز روزه بگیره. دوستی پیام دادن از گرگان قدیم، حسین از گرگان قدیم که پرسن گوسفند وقتی که قربانی میکنن آیا برای یک نفر است یا برای تمام خانواده؟ یعنی اون قربانی از طرف اون شخصی که قربانی میکنه حساب میشه از طرف کل اعضای خانواده که شامل برادر، خواهر و پدر و مادر؟ وقتی که یک خانواده بوده باشند از طرف تمام اونها به شمار میاد، چون پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ذبح قربانی میکردن و میگفتن اللهم بسم الله من آل محمد و من محمد و آل محمد. این از محمد و آل محمد هست، یعنی از جانب خود و خانواده خود که همسران بزرگوار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودن، همه شامل این یک جا قربانی میکردن، همه شامل او بودن. بله، در حج وقتی که بوده باشد هر کس قربانی جداگانه خدا دارد، اما در غیر حج چون او هدیه هست که بالای هر کسی جداگانه لازم است. در غیر حج، در عید قربان که در هر کس در خانه های خود هستن، یکی از اونها کفایت میکنه و اگر چند تای هم قربانی میکنن ثوابی خودشو داره. بیشتر. و نون جیم از اسلام آباد غرب پرسیدن که سوالشون این گونه است: لطفاً در مورد کنیزداری در اسلام توضیح بدهید که ظاهرا این شاید وقتی ببره، اگر لازم میدونیم به انسان هم پاسخ بدین در رابطه با کنیزداری. موضوع کنیزداری در اسلام یک برده داری و
کنیزداری نظام مرتبط با هم هست که اصلی در اسلام مربوط بود به جریان‌های جنگی. وقتی که در جنگ اسیران می‌گرفتن، اسیرهای جنگی یعنی مربوط به افراد قرار می‌گرفت و جزئی افراد او خانواده و دارای حقوقی بود و در خدمت با اونها قرار می‌گرفت تا با وقتی که یا مکاتبه اونها صورت می‌گرفت یا یکی بنابر حالات متعددی که در اسلام قرار تعیین شده آزاد می‌شدند. درست. در تمام این یعنی نظام بردهداری و کنیزداری و بردهداری که در اسلام بوده جزئی از خاصیت‌هایی بوده که بر اساس عرف آن زمان که بود بر اسیران به جای گذاشتن در قفس‌های زندان، درست، از اینها خدمت می‌گرفتن در خانه. اونها در خانه‌ها چیز میشد، اونجا حقوق لازم بود بالایشان. درست. که اینها خدمت میگن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هم فرمودن که از توانش بالای او کار انداخته نشود، توهین نشود، در روی او زده نشود. حتی اینکه کسی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرمایند که اگر در روی و رخسار او کسی شلاق میزند، درست، کفاره ای است که او را آزاد کنند. با اون که بردهداری از قبل از اسلام رواج داشته و در اسلام اومده، باز هم اسلام توصیه های نیکی در رابطه با تعامل یعنی اونجا نحوه تعامل با او را تنظیم کرده که یعنی حتی در رخسار و در روی کسی شلاق میزنه و کنیز خود کفاره او میگه جز به این ادا نمیشه که او را آزاد کنه و راه های دیگری برای آزاد ساختن اونها هم مثل که ما خودمون در کفاره قسم میگه، یک قسم میخوره برای تحلل از قسم خود، رهایی از قسم خود باید یک برده آزاد کنه. کسی که همخوابی میکنه در رمضان برای درست بعد یک برده آزاد کنه. بله، کسی که مثلا زهار شد برده آزاد کنه و کسی بسیار حالات زیادی است که آزادی برده رو اسلام راه برای از او درست گذاشته. اینجا هست ما در اینجا یک موضوع جدی که اونجا هست، یعنی در زمانی که در اسلام و چیز بردهداری با تقنین و قانونسازی جدی برای او که یکی از جمله چیزهایش که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می‌فرمایند که کسی که کنیزی داشت او را تعلیم فعلمها و ادبها فاحسن تأدیبها، با او ادب آموزانید، با او علم آموزانید، سپس او را آزاد کرد و با او ازدواج کرد. این سبب ورود جنت او میشود. یعنی راهی که تعلیم تربیه نیکی او جزئی از حقوق او هست. که مثلا ما فعلا در مجموعه جامعات بشری یکی از حقوق فرزندها بر والدین هست که با اونها تعلیم و تربیه بده. عین این حق در اسلام برای برده و کنیز تعیین شده که باید با اونها بیاموزند. لذا عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه با مانند فرزندان خود عکرمه غلام خدا پایش بسته میکرد تا که درس خدا یاد نمیگرفت، آزاد نمیگذاشت تا که بیرون برود. باید درس خدا یاد بگیرد تا اینکه عکرمه یکی از بزرگترین مفسرین زمان خود برآمد. حسن بصری امام سید تابعین عین موضوع بود. محمد ابن سیرین، سعید ابن جبیر، مجاهد که عطا ابن ابی رباح، تمام اینها به اساس در جریان برده بودن به اساس تعلیمات اسلامی اشخاصی بود که اینها یعنی لازما تربیه شدن، نه که احسان بالای اونها بوده باشد، جزئی از مسئولیت در برابر اونها بود و بزرگترین شخصیت های جامعه اسلامی به بار آمدن. هم خواهری
محمد ابن سیرین، حفصه بنت سیرین، حفصه دختری شیرین که اصلی نسبشان فارسی زبان بود، به اندازه یکی از جمله زنهای مفتی تابعین بود که حتی در بسیاری از مسائل که برادر بزرگی او محمد مرجع فتوای تابعین در زمان خود بود، در بسیاری از مسائل که پرسیده میشد به او مراجعه میکرد یا راجع میساخت که از حفصه بپرسید، باز به ما معلومات بدید که او چی نظر دارد. این چیزی از اساساتی هست که در او گذاشته شده، بجای ای که قسمی که فعلا هست بسیار از زنها برای سالهای بسیار طولانی 10 سال و 20 سال و 30 سال در زندان گذاشته می شوند تحت تعذیب و شکنجه و تحت حالاتی بدون اینکه مسئولیت های آنقدر در برابر اونها بوده باشد، حقوقی قسمی که معلوم است به همه زندانی چقدر حقوق دارد، درست حقوق برای اونها بوده باشد تحت تعذیب. همین زن اونجا بدون تعذیب در حفاظت یک خانواده با مسئولیت های ملزم به اونها زندگی میکرد و هر وقتی که راه برای آزادی او برابر میشد یا اقارب او برابر میشد که باید او را بخرن آزاد بکنن، پرداخت برای یعنی مالک و مسئولی او داشته باشن و او را آزاد بکنن، هم این شخص ملزم بود که او را آزاد کنه. وقتی که این شخص نیک جامعه شده باید ملزم بود که او را بپذیره و آزاد کنه و این تمامی است که او را امتیاز میده نظام حتی بردهداری که اسلام تجویز کرده برایش جواز داده در بدون اینکه او را ملزم ساخته باشه، حقوق برای او گردانده که بالاتر از آن چیز که فعلا در جامعه فعلی صورت میگیرد و بجای که یعنی لذا ما در صدر اسلام تا بسیار زمانهای یعنی کمتر زندانهای وجود داشت، درست، چون اینا جزی جامعه میشدن بجای که جزی از بار بالای جامعه و در شکنجه جامعه بوده باشن. درست، اینها جزی جامعه میشدن، حقوق داشت بالایشان و حقوق التزامات در برابر اونها بود که تعلیم تربیت جزی از اساسات او بود و عدم کارفرمی و آنها کار انداختن بالا از آنها بالاتر از توانشان و اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اگر کاری که بر آنها مشقت به آنها بار میارد با آنها میسپرد فاعینهم، باید که با اونها کمک کنید در پهلوی از آنها شما خودتان درست اون کار انجام بده. پس اینجا مسئولیت هایی است که اونها یعنی با رعایت او برده ها بزرگترین شخصیت ها چی از زن و چی از مرد در تاریخ اسلام دقیقاً قرار گرفتن، برعکسی که زندانی ها در به تعبیر بهتر در کشورهای اروپایی یا در کلا روش اروپایی یا غربی اینجوری است. اما اگر بازم به دوران به حساب حدود 200 سال پیش در آمریکا یا در کشور اروپایی نگاه کنیم، کشورهایی که تحت سیطره انگلیس یا کشورهای آمریکایی بودن، بردهداری اونها که اصلا خارج از انسانیته، تعامل برخوردی که با برده ها داشتن، اون هم برده هایی که در جنگ به دستشون نرسید بلکه خود این کشورها یورش برده بودن بر کشورهایی که اونها ساکن بودن و اونها رو به عنوان برده گرفته بودن، حالا به خاطر سیاه‌پوستی و سفیدپوستی و مثال دیگه بود. اگر واقعا به اسلام به هر یک از قوانین اسلام نگاهی بندازیم، البته نگاهی منصفانه واقعا کامل ترین و جامع ترین قانونی هست که برای بشریت ارائه شده. یعنی اینجا هم یکی از حقوقی که برای کنیز مثلا در اسلام در نظر گرفته شده، یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله لازمی قرار داده که باید او را عفت او را حفظ بکنه. درست. یعنی به هر شکل عفت او را حفظ بکنه تا او یکی از جمله اشخاصی تنفروش در جامعه نباشد. لذا در آیت از آیات های قرآن کریم در این خصوص داریم که اگر
برده ها و کنیزه های نیک در اختیار دارید، اونها را با یکدیگر ازدواج بدهید. این چیزی از راهکارهایی است که در اینجا یعنی موظف است و ملزم هست شخص مسلمان که در همراه خود خدمتگار زن یا خدمتگار مرد دارد، باید این حق عفت او را حفظ بکنه و این حق هم در نظر بگیره. نقص در این جرمی هست که بالای از اون باشه. درست. ممنون جناب استاد، واقعا ممنون و سپاسگزارم از شما تا این قسمت از برنامه وقتتون در اختیار ما قرار دادید و همچنین ممنون و سپاسگزارم از تمام بینندگان که تا آخر برنامه با ما همراه بودن. جناب استاد اگر صحبت پایانی دارین برای بینندگان عزیز بفرمایید و شما رو به خدای بزرگ بسپاریم. سلامت و موفق بوده باشین. من هم خدمت شما و تمام بینندگان عزیز در پایان هم سلام عرض میکنم و از شما و از تمام بینندگان عزیز که وقت گرانبهای خود را در اختیار برنامه دوست داشتنی خودشان قرار دادن و با ما همراهی کردن اظهار سپاس میکنیم. از الله تبارک و تعالی دعا گوییم که ما و همه را در مسیر نیک و در مسیر شناخت درست اسلام و عمل درست با داده های درست و تعلیمات اساسی و طلایی و درخشان اسلام توفیق عنایت بکنه و ما را در یک زندگی موفقانه در دنیا و در آخرت نگه داره. آمین. ممنون از جناب استاد و همچنین بینندگان عزیز. شما همه بینندگان گرامی را به خداوند بزرگوار میسپاریم تا برنامه بعد. خدا یار و یاورت.